مادر بزرگ به این حیله به من فهموند که اون چیزی که وجود داره اسمش عشق نیست. پسر بچه شمالی که به همراه پدرش از بندر انزلی به تهران می اومد و در کنار خیابون ماهی می فروخت. حدوداً 11 سالش بود که یک روحانی در تهران او رو دید و از او خوشش اومد. با پدر پسر بچه صحبت کرد و گفت حیفه که این بچه در کنار خیابون آیندش تباه بشه. گفت اونو به من بسپار و من از او انسانی فوق‌العاده می سازم. پدر قبول کرد. این شروع تحولی بود که در زندگی مسعود بهنود رخ داد. برای شنیدن داستان کامل زندگی مسعود بهنود با این ویدیو همراه باشید. فقط قبل از شروع کانال ما رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید. متولد 1325 در بندر انزلی. 7 سال با روحانی که او را در حال ماهی فروشی دیده بود به حوزه علمی قم رفت. حتی لباس طلبگی رو هم به تن کرد ولی خودش میگه حوزه با روحیاتم سازگار نبود و اون روحانی چون سرپرستم بود اجازه خروجم رو نمیداد. به ناچار از حوزه فرار کردم. بعد از فرار از حوزه قم به تهران میاد. لباس طلبگی رو از تن بیرون میکنه و توسط عبدالله والا صاحب سالن نمایش تئاتر دهقان به عنوان جارزن جلوی تئاتر استخدام میشه. از اونجا که عبدالله والا مدیر و صاحب امتیاز مجله تهران مصور هم بوده، مسعود رو بعد از مدتی برای کار به چاپخانه مجله میبره. مسعود بعد از چند سال کارگری در چاپخانه به روزنامه نگاری رو میاره و از اونجا که کسی مثل عبدالله والا حامیش بوده، خیلی زود به عنوان خبرنگار به دولت مردان حکومت پهلوی نزدیک میشه و با افرادی چون محمود جعفریان معاون سازمان رادیو تلویزیون ملی ایران و حتی نخست وزیر وقت هویدا روابط بسیار نزدیکی برقرار میکنه. قدرت او به حدی میشه که مشاور هویدا و تنها گوینده‌ای میشه که اجازه داره بدون نوشته از پیش آماده شده و بدون بازبینی در تلویزیون و رادیو برنامه اجرا کنه و مسائل سیاسی رو تفسیر کنه. پرویز ثابتی معاون امنیتی ساواک در خاطراتش مینویسه مسعود بهنود پس از ورود به مطبوعات و تلویزیون جهت همکاری با ساواک ابراز علاقه کرد. حتی زمانی که در محافل خصوصی هویدا و بقیه سیاسی ها شرکت می کرد، گزارش اون محافل رو برای ساواک می آورد. انقلاب 57 رسید و این موج سوار قهار تاریخ معاصر برای اینکه خودش رو هیچ کاره و بیگناه نشون بده، با بیشرمی به دادگاه انقلاب رفت و علیه ولی نعمتان سابق خودش چون محمود جعفریان معاون سازمان رادیو تلویزیون و اطرافیان هویدا مثل پرویز نیکخواه اعلام جرم کرد. با این عنوان که این افراد عامل سانسور و اختناق در حکومت پهلوی بودند. محمود جعفریان و پرویز نیکخواه دستگیر شدند. دادگاهی به ریاست خلخالی برگزار شد و بهنود به عنوان شاهد در دادگاه شهادت داد که زمانی که خمینی در پاریس بود، در حالی که همه میکروفون‌های دنیا در اختیارش بود و تیتر خبرهای جهان بود، این افراد اجازه رسیدن اخبارش رو به ایران نمی‌دادند. و من به جبران این سانسورها در 16 شهریور 57 عکس خمینی رو با عده‌ای از مردم نشون دادم که شهر به هوا رفت و در عمرم چنین صحنه عجیبی ندیده بودم. صدای گریه می اومد. آدم ها از شدت شوق گریه می کردن و این کار من باعث شد که 17 شهریور مردم به خیابان بریزند و واقعه 17 شهریور رو رقم بزنند. او برای اینکه نقش خودش رو به عنوان عامل تظاهرات 17 شهریور تثبیت بکنه گفت روز بعد از نشون دادن عکس خمینی یعنی 17 شهریور 57 بهشتی به من زنگ زد و گفت کاری که شما کردید ما به حضرت امام در نوفل و شاتوی فرانسه گزارش دادیم و ایشون شما رو دعا کردند. متاسفانه در دادگاهی که قاضیش خلخالی بود و شاهدش بهنود،
حکم اعدام محمود جعفریان و پرویز نیکخواه صادر شد و هر دو در 22 اسفند 57 در زندان قصر تیرباران شدند. مسعود بهنود تبرئه شد و با نوشتن کتاب‌هایی بر علیه شاه و خانوادش همچون اشرف پهلوی با عنوان فسادهای خانواده پهلوی توانست دوباره به مطبوعات ایران برگرده، در نشریاتی چون آدینه مشغول فعالیت بشه و حتی روزنامه جامعه مدنی رو تأسیس کنه. او اما این موج رو هم چندان برای سواری مناسب ندید و در سال 81 برای همیشه ایران رو ترک کرد و به انگلستان رفت. این بار تریبون دیگری به دست گرفت و به عنوان مفسر در شبکه خبری بی بی سی حدود 20 ساله که در حال فعالیته. ممنونم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. برای شنیدن ویدیوهای بعدی ما حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید.